اومدی استانبول کلی خرید کردی، کلی هم پول مالیات دادی. اشکال نداره، من بهت یاد میدم چجوری موقع برگشت به کشور خودت پول مالیات رو پس بگیری. تا آخر این ویدیو با من همراه باش. سلام، امیدوارم که حال دلتون مثل همیشه عالی باشه. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که چجوری پولی که بابت مالیات توی کشور ترکیه پرداخت میکنید رو پس بگیرید. بچه اول از همه این رو در نظر بگیرید که از فروشگاه‌های خرید کنید که تکس فری میدن. بیشتر فروشگاه‌های برند این کار رو میکنن، ولی در هر صورت شما هر موقع میخواید تو هر مغازه خرید کنید ازشون بپرسید که آیا به شما تکس فری میدن یا نه. این رو هم در نظر بگیرید که حتما پاسپورتتون همراهتون باشه. پس زمانی که میرید توی یک فروشگاه و میخواین خرید انجام بدین و بهتون میگن که بهتون تکس فری میدن، بعد از اینکه خریدتون رو انجام دادین از صاحب اون فروشگاه بخواید که بهتون فرم رسید مالیات رو بده. شما با در دست داشتن این فرم رسید مالیات میتونید به دو مدل پولتون رو پس بگیرید. یکی این که یک سری فروشگاه ها یا مراکز خرید هستن مثل مرکز خرید سیتیز تو نیشانتاشی که یک جایی داره مثل حالا غرفه، فکر میکنم طبقه سومش باشه. میرید اونجا و پاسپورتتون رو میدید، خریدتون رو نشون میدید، اونا بقیه مبلغ رو به حسابتون واریز میکنن، اون مبلغ مالیات رو. حالا بنا به هر دلایلی شما وقت ندارید که برید توی این مراکز خرید، میخواین توی فرودگاه پرداخت کنید، باز هم موردی نداره. شما میرید داخل فرودگاه، قبل از اینکه کارت پروازتون رو بگیرید میرید کجا؟ میرید گیت کا، اونجا وسایلتون رو تحویل میدید. این هم در نظر بگیرید به پیشنهاد من اینکه تمام لباس ها و خرید هایی که میخواین تکس فریش رو بگیرین چیکار کنید؟ توی یک چمدون کامل تمیز بچینید، چون اونجا بررسی میکنن، کلا نگاه میکنن وسایلتون رو و اون مبلغ مالیات رو بهتون برمیگردونن. خیلی وقتا به شما نقدی برمیگردونن، اما گاهی میگن که شما باید شماره حساب داشته باشین و ما این مبلغ رو به شماره حسابتون واریز میکنیم. پس پیشنهاد من اینه که حتما یه حساب بانکی با پاسپورتتون توی استانبول تو ترکیه باز کنید، ضرر که نمی کنید. اگر هم نتونستید خودتون حساب بانکی باز کنید به من بگید که ما شرکتمون این کار رو انجام میده. این رو هم بهتون بگم که دوستان بعضی مواقع این صفحه خیلی طولانی هستش، پس سعی کنید که حتما خیلی زودتر داخل فرودگاه حضور داشته باشین. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و دوست داشته باشین. مثل همیشه ممنون میشم که از من حمایت کنید، این ویدیو رو برای دوستاتون بفرستین و نظراتتون رو برای من به اشتراک بذارین. دوستتون دارم.